خب خواهرای عزیز خوش آمدین به زوم میتینگ ما. ورکشاپ ما امروز اول خودم معرفی میکنم. نام بهشته است، از افغانستان هستم و در کمیونیتی هلت پروموتر هستم در Refugee Women's Network که امی خدمات صحی را بر اجتماع افغانی خود فراهم میکنیم از طریق امی RWN یا Refugee Women's Network که امی Refugee Women's Network یک سازمان است که رایگان کار میکنه، از طریق خانما جور شده برای خانما که امی خدمات صحی را و منابع را به خاطر خانما فراهم بسازه که در بخش های مثلا دکتر و مثلا هر مشکلات که خانما داشته باشه بر یک ارگانایزیشن است که رایگان کار میکنه بر خانما و همچنان برای ماجرا کمک میکنه که همین ماجرایی که ما هستیم اگر افغان باشه یا هر کمیونیتی که باشه برشان کمک میکنه در بخش کار، در بخش وظیفه، در خانه، در اطفال، در هر چیزی که اینا مشکل داشته باشن همراهشان کمک میشم. دیگه من خودم یک کمیونیتی هلت پروموتر هستم که در می بخش کمیونیتی افغانا کار میکنم، در خدمات صحی و همین چیزها را بر خانما فراهم میسازیم و همچنان کلاکستون کمیونیتی هلت سنتر که یک شفاخانه است که در به شکل یک موسسه خیریه کار میکنه، کلینیک است که هدفهای زیاد داره، هدفهای فرهنگی، زبانشناسی و همچنان خدمات صحی را برای باشندگان کلاکستون، کسایی که در کلاکستون زندگی میکنن برای از اونا فراهم میسازه و همچنان شفاخانه اتنی هلت. شفاخانه اتنی هلت یک شفاخانه است که بدون مفاد کار میکنه و در بخش امی واکسین کرونا کار میکنه، در کلاکستون است و همچنان امروز ما همراه خود در زوم میتینگ دکتر ملون داریم که در شفاخانه اتنی هلت کار میکنه در بخش واکسین. به خاطر واکسین کرونا اگر هر کدامتان سوال داشته باشین، هر چیزی که داشته باشین، امروز دکتر ملون همراه ما است که کمک میکنه، سوالای شما را جواب میده. همچنان دکتر ملون دکتر است که ماستری داره در بخش دکتری و در ترینینگ دیده در اینترنشنال فامیلی مدیسن و در شفاخانه اتنی هلت کار میکنه، در بخش واکسین کرونا کار میکنه و همچنان بدون از این که در امریکا در بخش دکتری کار کرده، همچنان در کشورهای دیگه مثلا افریقا، میدل ایست، اروپا و همچنان در نیویورک در شفاخانه سینای در بخش می مریضای کرونا که بستر می باشن در هم بخش هم دکتر ملون کار کرده و همکاری داشته. دیگه شما میتونین هر سوالی که داشته باشین به خاطر کرونا میتونین سوالایتان پیشتان نگاه کنین. در آخر میتینگ برای همگیتان وقت داده میشه که سوال کنین یا ای که در چت میتونین که در چت نوشته کنین. اگر نمیخواین سوال کنین یا وقت داده نمیشه یا مشکل میباشه میتونین سوالایتان در چت نوشته کنین. شایسته جان داریم در بخش ترجمانی که ترجمه میکنه گپای دکتر برای شما و همچنان سوالات که شما دارین میتونین که یا نوشته کنین یا ای که بگوین. شایسته جان میتونه که ترجمه کنه و مشکلتان حل شوه. و دیگه درباره ارگانایزیشن ما یا درباره شفاخانه اتنی هلت یا اگر درباره واکسین کرونا و هر مشکل دیگه که داشتین میتونین که یا با ما تماس بگیرین یا همراه شایسته جان میتونین تماس بگیرین که ایمیل خودت در امی چت نوشته میکنم. ما هم و هم شایسته جان که هر مشکلی که داشتین میتونین که همراه ما به تماس شوین. اوکی.
So I will hand over to Dr. Malone. Thank you so much for the introduction. Thank you for allowing me to join you tonight. All right. And can you see that okay? Okay. Yes. All right. So tonight I'm going to go over a little bit about COVID, but more specifically about the vaccine and hopefully answer some of your questions. امشب ما درباره کرونا گپ میزنم و اگر شما هر سوالی که داشتین ما براتون داخل جواب میدم. Okay. And so we know that COVID-19 is caused by a virus and has caused a lot of people to get sick and unfortunately a lot of people to die over the course of this last year and a half. همونطوری که شما میفهمین که کرونا یک نوع از ویروس است که از 2019 به بعد بسیاری از مردم ها را زیاد مریض ساخته و حتی سبب مرگ زیاد از مردم ها در دور بر جهان شده. And to prevent getting infected, we've learned to do a lot of different things like wear masks and wash our hands. به خاطر وقایع از کرونا و اینکه ما را کرونا نگیره ما نقاط ضعیف باید مراعات کنیم که اولیش است که ما باید ماسک بپوشیم و دان بینی خود پت نگاه کنیم و دومیشی است که یکی از دیگه باید 6 فیت که 6 فیت به اندازه دو بازو پلو در پلو میشه یعنی ما باید یکی از دیگه همون قدر فاصله داشته باشیم. And the most recent tool that we have to help prevent getting infected with COVID-19 is a vaccine. در پلویش کارهای دیگه مثل شستن دستا و استفاده کردن از هند سانیتایزر و همچنان در بیرون که باشین چشما و بینی و دانتان دست نزنین جایی که همیشه دست میزنین باید پاکاری شود و چیزی که ما آل به خاطر وقایع از کرونا و دست آوردیم او واکسین کرونا است. And so first just going over what a vaccine is in general and how they work. حالا ما براتون میگیم که خود واکسین چی است و واکسین چه رقم کار میکنه. So vaccines are in some ways a type of medicine, but instead of treating or curing a disease, vaccines help to prevent disease. واکسین میگه مثل که دوا یک مریضی آدم جور میکنه برعکس واکسین از پیش از اینکه شما مریض شوین اگر واکسین گرفته باشین از اون مریضی گرفتن وقایع میکنین خدا. And so vaccines work to help our bodies and to build up protection against diseases before we've been exposed to them or before we have them, so that we can fight those infections or diseases and not get infected. واکسین وقتی که شما واکسین میگیرین در وجودتان انتیبادی پیدا میشه که انتیبادی به شما کمک میکنه تا که شما به اون مرض دچار نشین. یعنی اگر شما واکسین نگیرین باید به اون مرض دچار شوین که انتیبادی شو به دست بیارین، اما واکسین در غیر از که شما به اون مرض دچار شوین یا نشوین شما انتیبادی شو در وجودتان میگیرین. Okay. And so specifically, what are the benefits of getting a COVID-19 vaccine? حالا ما براتون از فواید واکسین کرونا گپ میزنم. So the COVID-19 vaccine will help to keep you from getting sick from COVID-19. واکسین کرونا اولین فایده‌اش است که شما را وقایع میکنه که شما به مرض کرونا دچار نشید. The vaccines that are available in the US have been shown to be very effective
میگه که نشان داده شده که واکسین هایی که در مخصوصا در امریکا است بسیار تاثیرهای خوب داشته. And really probably the biggest reason to get the vaccine is the more people that get vaccinated and get protected, then the faster that life can kind of get back to normal. القدری که میگه شما زودتر همگیتان واکسین بگیرین و در پالویش امی دور بودن مردم یکی از دیگه و پوشیدن ماسک، پاککاری دستایتان ایره شما اگر نکات مراعات کنین ما زودتر میتونیم که به زندگی عادی خود برگردیم. So now I'll go over a few facts about the COVID-19 vaccine. حالا ما براتون یک چند نکات دیگر درباره کووید و واکسن کووید میگم. So again, getting vaccinated can prevent someone from getting sick with COVID-19. دوباره میگه اگر شما واکسن بگیرین باز شما را به آسانی کرونا نمیگیره. But people who have already had COVID-19 will still benefit from getting vaccinated. اگر میگه شما پیش از اینکه واکسن بگیرین به مرض کرونا دچار شدین باز هم بر شما واکسن گرفتن فایده داره، چرا که آنتیبادی که شما از مریضی میگیرین او بر ماهای زیاد گارانتی شدگی نیست که شما او آنتیبادی به چقدر در وجودتان دیرتر میمانه. پس از او که واکسن زیادتر مورد اعتبار است که شما را از مبتلا شدن به کرونا نگاه میکنه. And the COVID vaccines cannot give you COVID-19. نکته بسیار مهم دیگه ای است که واکسن کرونا هیچ وقت بر شما خود مریضی کرونا را نمیده. And also the COVID-19 vaccines will not cause you to test positive if you get tested for COVID. And this can be important if you want to travel and need a negative test. میگه یک گپ دیگران باید داشته باشین که واکسن کرونا هیچ وقت سبب از این نمیشه که تست کرونا شما پوزیتیو یا مثبت باشه. اگر میگه شما به جای دیگه به طیاره سفر دارین، ایگه باید داشته باشین که اگر تستتان مثبت آمد او از خاطر واکسن نیست، شما خود کرونا را دارین که او مثبت میشه. Again, a big question is that a lot of people have had is, can I get COVID-19 from the vaccine? And the answer is no, because the vaccine does not contain a live virus. میگه باز هم براتون یادآوری میکنم که از خود واکسن کسی کرونا نمیگیره و واکسن کووید 19 امی هسته های زنده کووید نداره. But the COVID vaccines do have side effects. اما واکسن کرونا ساید افکت یا عوارض جانبی داره. And many of the side effects are similar to symptoms that you might have if you feel a little sick. و زیادتر از علائمش زیادتر از عوارض جانبی واکسن مشابه به گرفتن خود کووید 19 است، مثل ماندگی، سردردی، درد در جایی که واکسن گرفتین یعنی در بازویتان، استخوان دردی و تب اگه داشته باشین تب و خنکتان بگیره، چلز او را میگن، و استفراغ و همچنان تب بازم داخل. So the most common side effects are tiredness or fatigue, headache, pain at the injection site, muscle aches, chills, sometimes nausea and fever. بازم همین گپایی که پیشتر براتون گفتم، عوارض جانبی که از واکسن به دست میارین و در او شما ورخطا نشین اگر این چیزا را دارین: ماندگی، سردردی، درد استخوان، تب و استفراغ. این گپای نرمال است. And most of the time, these side effects only last a day or two and then go away and are usually people can go about their daily lives as normal. میگه که این عوارض جانبی زیاد دیر همراهتان نمیمانه، فقط یک روز، 2 روز و یا اگر زیادتر بانه یک چند روز دیگه، اما او برای بیخی نمیمانه و تنها یک عوارض جانبی واکسن است که از بین میره.
And these side effects also show our body's normal reaction to building up protection. And so they're actually a good thing. و میگه هر قدر که شما درد و تب گپا داشته باشین و اصلا یک گپ خوب است، چرا که وجودتان به حساب کرونا انتیبادی خوبتر جور میکنن، یعنی شما قوی تر میشه وجودتان. Another question that a lot of people has asked is if it's safe to get the vaccine if you want to become pregnant or have a baby. سوال دیگه که زیادتر از خانم‌ها دارین و فامیلای افغان هم میفهمم زیادتر همین سوال دارن. آل دکتر صاحب در این باره گپ میزنن که کسایی که عامله‌دار هستن و یا میخواین که عامله‌دار شوند در آینده، واکسین بر از او چطور است؟ And the answer is that yes, it is safe if you want to have a baby one day to get the vaccine. و جواب این سوال این است که واکسین کرونا مکمل بی‌ضرر است بر زنای عامله‌دار و کسایی که میخواین که عامله‌دار شوند. There's been no evidence that the COVID vaccine causes infertility or leads to fertility problems. و زیادتر در بین مردم میگه این سوال است که واکسین کرونا میتونه که شما را از اولاد آوردن بانه. این گپ میگه مکمل غلط است و واکسین کرونا هیچ وقت سبب از این نمیشه که شما باز اولاد آوردن نتونین. And another question is, can people who are pregnant or breastfeeding get the COVID-19 vaccine? سوال دیگه میگه انال ای است که زیادتر مردم دارن که کسایی که شیر میتن به اولادای خود و کسایی که حامله دار هستن. And right now, the recommendation from most obstetricians and gynecologists who care for pregnant women and breastfeeding women is that they get the COVID-19 vaccine during pregnancy. میگه در حال حاضر زیادتر از دکترها امیر مشوره میتن که کسایی که شیر میتن و کسایی که حامله هستن باید واکسین کرونا را بگیرن. However, we haven't been able to test the vaccine on as many pregnant women or women who are breastfeeding, and so there are things that we will still learn about this and need to learn about it. و میگم ما زیادتر تحقیقات بالای زنای حامله دار هنوز انجام ندادین، پس شما میتونین که اگر دکتر شخصی دارین به حساب حامله داری میتونین که همراه از او اول مشوره کنین بعداً واکسین بگیرین. But we do know that pregnant women who get sick with COVID-19 are at an increased risk for having a more severe disease and that hurting themselves and also their baby. اما میگه ما ایگه با میفهمیم درباره کرونا که اگر زن حامله مریض شوه و کرونا بگیره او زیاد خطر بر اولادش داره و میتونه که پیش از وقت اشتکش به دنیا بیاره. And so I do recommend that anyone who is pregnant or breastfeeding first talk with their doctor about the choice for them because it's an individual choice for every woman and family. میگه گرفتن واکسین یک فیصله شخصی شما است، پس مشوره من است که شما اول همراه دکترتان گپ بزنین که مطمئن شوین بعداً واکسین بگیرید. Another question is if the COVID vaccines are safe for children. سوال بعدی است که واکسین کرونا برای اطفال آیا خوب است یا نیست؟ And the Pfizer vaccine has been approved for people 12 years and older. واکسینای فایزر برای کسایی که 12 ساله و از 12 ساله بالا هستن و میتونن که از واکسین فایزر بگیرن. And the Moderna and Johnson vaccines are approved for people 18 years and older. و واکسینای مدرنا و جانسن اند جانسن تنها کسایی که از 18 ساله به بالا هستن میتونن بگیرن. کسایی که اولادای زیر سن
18 ساله و بین 12 و 18 دارین، باید داشته باشین که تنها اولادایتان میتونن از واکسن فایزر بگیرن. And they are still doing new studies to find out if it's safer for kids younger than that. But as of right now, it's unknown. میگه تا حال هم تحقیقات جریان داره که برای اطفال زیر 12 سال واکسن داده شود یا نه، اما تا حال ما دوباره نمیفهمیم. And then another question is, do I need to keep wearing a mask if I'm fully vaccinated? میگه سوال بعدی بر زیادتر مردمایی است که اگر ما واکسن شدیم آیا ما هنوزم باید ماسک بپوشم یا نپوشم؟ And the guidance right now is that no, you do not need to, unless there are specific laws or rules based on where you live or businesses that you go to. میگه که پوشیدن ماسک بعد از اینکه شما 2 دفعه واکسن دانه گرفتین لازم نیست، اما اگر یک جایی که قانونش است که شما ماسک بپوشین، مثل که زیادتر در بیرونای دکانا و دفاتر یا نشته باشه، باز در وقت شما باید بپوشین. Another question is, will a COVID-19 vaccine change my DNA? میگه سوال دیگه که مردم دارن ای است که آیا کرونا میتونه که دی ان ای مرا تغییر بده؟ And the answer is no. The vaccines do not interact with our DNA in any way. میگه جواب به این سوالی است که نه، هرگز واکسن کرونا با دی ان ای شما هیچ کار نداره و او داخل سلولای هسته‌ای دی ان ای نمیشه که او را تغییر بده. And then another question is, does it affect immigration or things like that? میگه یک سوال دیگه هم که مردم دارن ای است که آیا واکسن سر گرین کارت یا به حساب فود استمپ و این چیزایتان تاثیر داره یا نه؟ And no, it does not affect any of those things. The vaccine is free and available for anyone in the United States right now. و میگه جواب به این سوالی است که واکسن کرونا بالای از به حساب گرین کارت و سوشال و بنفیت های دیگه که حساب فود استمپ یا میگیرین بالای از او هیچ تاثیر نداره و حتی اگر شما انشورنس و درایور لایسنس هیچ چیز نداشته باشین بازم شما میتونین که واکسن بگیرید. And then another question is, if you have allergies, should you get the COVID vaccine? میگه سوال بعدی است که اگر شما به الرژی دارین یا حساسیت دارین آیا شما بازم میتونین که واکسن بگیرین یا خیر؟ And the only reason or contraindication to get the vaccine is if you have a severe allergy to one of the ingredients. میگه شما باید واکسن کرونا را نگیرین اگر شما به ماده که به نام انافیلاکسیس. What is this? Can you please say that? Anaphylaxis? Yeah. اگر شما به انافیلاکسیس اساسیت دارین با شما واکسن نگیرین. در غیر از او میتونین که واکسن بگیرین. If you have severe allergies to things that are not in the vaccine, like peanut butter or bee stings, then it is still safe to get the vaccine. میگه واکسن از مواد تخم، ژلاتین و پینت بتر نداره و اگر شما به او چیزا حساسیت دارین بازم میتونین که واکسن بگیرین. تنها یک ماده که نامش بیشتر گرفتم تنها اگر او را به حساب از او حساسیت داشته باشین نمیتونین بگیرین. And another question is whether the vaccine is halal based on the ingredients in it. And the vaccine is halal. و میگه سوال دیگه که زیادتر از ما مسلمان ها داریم این است که آیا واکسن حلال است یعنی مواد ژلاتین یا الکل چیزا داره یا نه؟ پس جواب او میگه این است که واکسن مکمل حلال است و بر وجود شما هیچ چیز نداره که مسلمانی شما را خراب کنه. Okay, so
So to review, the vaccines, COVID-19 vaccine will create a defense in your body against COVID and prevent you from getting COVID. میگه که فواید گرفتن واکسین ای است که اول شما انتیبادی پیدا میکنین که بر شما کمک میکنه که شما زود مریض نشین. Okay. Another question is, how long does it take to be effective or until you have immunity? میگه سوال دیگه که بسیار مهم است که زیاد مردم دارن ای است که وقتی که شما واکسن کرونا را گرفتین بعد از چقدر از او شما مکمل به حساب در حفظ و امان هستین از کرونا. And we recommend, or we say that it takes 2 weeks till after your last dose before you're fully protected. میگه جواب به او سوال تانی است که اگر شما واکسن گرفتین تا 2 هفته بعدی رو بعد از 2 هفته شما مکمل در حساب به کرونا انتیبادی تان جور میشه. یعنی نیست که واکسن بگیرین عاجل شما ماسکتان پس کنین یا بگوین که مرد دیگه کرونا نمیگیره. 2 هفته کار داره. And so for the Pfizer and Moderna vaccines, there are 2 injections. برای واکسن های مدرنا و فایزر باید 2 دوره واکسن بگیرین. And so 2 weeks after the second injection, people have full protection. پس اگر شما واکسن های 2 دوره ای را گرفتین، امی دوره دوم که گرفتین، بعد از 2 هفته از او شما مکمل به حساب کرونا انتیبادی صحیح پیدا میکنید. And regarding the second shots, even if people miss their appointment or the date of their second shot, we still recommend that they get that second shot as soon as they can, because it still provides protection. و کسایی که واکسن دوم تانه فرض مثال اگر اپاینتمنت تانه مس میکنین، اگر او را به زودترین فرصت یعنی 2 روز 3 روز بعد 1 هفته بعد آمد تا اگر بگیرین هیچ برتان نقص نداره و هنوز فایده داره. یعنی اگر امو روز از پیشتان مس شد یا نتانستین رفته حتما پس او را اسکیجول کنین و برین بگیرین. Okay, so if you get vaccinated and have symptoms or side effects, we always recommend that you can talk to your healthcare provider. و بازم میگه بعد از واکسن گرفتن اگر شما درد بسیار زیاد داشتین و به حساب نارام بودین میتونین که همراه دکترتان گپ بزنین. Okay. So I'm going to transition to share about some places where you can get vaccinated in the Clarkston area. میگه حالا ما براتون میگم که در کلارکستن شما میتونین در کدام مناطق واکسن بگیرین. And just a little bit about the type of vaccines that are available. میگه حالا ما براتون میگم که کدام واکسینا در حال حاضر است بر مردم. So again, there's the Pfizer and Moderna, which are 2 shots. بازم میگه امو واکسینای فایزر مدرنا که هر کدامش 2 شات است یعنی 2 دوره داره. And the Johnson & Johnson is 1 shot. و واکسن جانسن اند جانسن 1 دوره ای است. And here are some locations in the Clarkston area where you can get vaccinated. و میگه در اینجا ما براتون نشان دادیم که در کدام مناطق رفته میتونین. یکیش در اتنی هلت کلینیک است و دیگه از طرف آیارسی که از کور است که همیشه ما بوستایش براتون میمانم. او در هر جای جداگانه میباشه که میتونین رفته. و همچنان کلارکستون کمیونیتی هلت سنتر در اوجا وقتی که شما در مپتان نامش نشته کنین براتون نشان میده. هر وقت که خواسته باشین در این جایا میتونین رفته که واکسینه بگیرین. و آدرس شام در چت براتون میال ماند که 3700 مارکت استریت است که بسیار نزدیک است به کسایی در کلارکستون زندگی میکنین. در وقتی که بخواین میتونین رفته واکسین گرفته میتونین از اونجا.
All right. روزای یکشنبه در جون جولای و از 9 بجه الی 2 بجه. All right. Thank you. And I think we can have some time for a lot of questions. میگه تشکر از توجهتان. حالا میتونین که سوالاتون رو بپرسین. So should they raise their hand or how do we? Yeah. Or if there are some questions is there any questions in the chat yet? Yeah, one question was there. She asked that she has got the Johnson & Johnson. So is she fully protected now and she does not need any more vaccines? I think we covered that too. Okay. Yeah, and if people want to raise their hands or put questions in the chat, either way. Okay. I think someone has a question. Tabassum, she raised her hand. Hi, everyone. My question is, while the vaccine is, like they said, the pregnant woman and breastfeeding woman can get the vaccine, why the kids under 12 cannot get the vaccine? Mm-hmm. Yeah. Would you like to translate the question? Yes. تبسم جان سوال کرد اگر شما میخواین جوابش بفهمین. گفتن که وقتی که زن حامله‌دار میتونه که واکسینه بگیره، چرا طفلای زیر 12 سال نمیتونن که واکسینه بگیرن؟ Yeah, it's a very good question. And it's because as far as the immune response and reactions haven't been tested in children. میگه تبسم جان بسیار سوال خوب کرد. میگه ای به خاطر است چرا که ما هنوز تحقیقات زیاد بالای اطفال انجام ندادیم. یعنی هر وقتی که تحقیقات زیاد انجام شود نتیجهش بفهمن ممکن بعد از او اجازه بدن، اما بالای زنای حامله‌دار و بالای کلانا تحقیقات انجام شده که با میگن که میتونن و بگیرن. But it has been tested in adults, and so we know the side effects and the effectiveness in adults. میگه ما راجع به کلانا فعلا معلومات زیاد داشتیم که براتون گفتیم و سر پشتکای زیر سن 12 سال هنوز قدر تحقیقات زیاد صورت نگرفته. And for women who are pregnant and carrying a child or who are breastfeeding, if anything is if they get the vaccine, anything that is passed to the child is just the mom's antibodies, and none of the vaccine itself is passed to the child. Okay. و میگه وقتی که زنای شیرده یا زنای حامله‌دار واکسین میگیرن، او واکسین راستن انتیبادیش به او طفل نمیره بلکه توسط انتیبادی مادر به طفل میره. از او خاطر به او ضرر نداره. فرناز جان خودت سوال داری میتونی که سوال تا پرسان کنی. بله سلام برای همه برسه. ما میخواستم بگویم ما واکسین همین جانسون که گفتیم ما واکسینش گرفتیم و تا چی وقت سیف بوده میتونیم و تا چی وقت ما میخوایم پرواز داشته باشیم یا که تا چی وقت سیف بوده میتونیم و دیگه که دیگه کدام دوری دیگه داره یا نه؟ درسته. Yeah, do you want to go ahead, Beheshta? Yeah, I'm sorry. So she wanted to ask that she got the Johnson & Johnson's shots, but she's not sure that till when they're safe. Like, do they need any more vaccines? Like, until when they're safe for the vaccination? Yeah. So 2 weeks after receiving the Johnson & Johnson vaccine, people are fully protected. No, what she meant was
Like they don't need anymore, like they're safe for lifetime, or they will need more vaccines? Yeah, Like for how long she's protected? right. So we think that right now we do not know if people will need to get a booster or another shot. But we know that people are protected for at least 6 months, and probably longer, but we'll see. میگه که برای حال ما همه میفهمیم که تا 6 ماه شما به حساب محفوظ هستین از کرونا و یعنی همقدر واکسینی که گرفتین تا 6 ماه بر شما فایده داره و تا حال دکترها میگه سر از این تحقیقات جریان داره که بعد از 6 ماه باز دیگه واکسین ضرورت است یا نیست. تشکر بسیار زیاد. و دیگه میخواستم بگویم وقتی که میخوای پرواز داشته باشی باز تست کرونا را باید بتی یا که امی ورق شه که بر ما داده یا کارتک شه که باز نشان بتی امو مشکلش حل میشه یا که باید تست کرونا را بتی؟ Okay. Yeah, so she has another question. She's asking that if we are fully vaccinated and we are traveling, do we still need to have a negative test result? Probably, because that depends on the requirements of the country that you're traveling to. And most right now, even if you are vaccinated, still require a negative test. Yes. میگه که بله شما باید با تست منفی کرونا در پالوی ازی که کارت شما داشته باشین باید داشته باشین و برای افغانایی که همی فعلا رفتن فرناز جان این سوال تمام جواب دادم میتونم که و به تست کرونا ضرورت داشتن باید منفی باشه و حتی این گپ شام یاد داشته باش که تا 72 ساعت پیش از پروازت یعنی او تست باید از 72 ساعت تیر نشده باشه. اما روزی که میری یک روز پیش باید بگیری. باز دوم من میتونم امرایت کمک کنم. درسته. تشکر بسیار زیاد. درسته جان. I see 2 more hands, Beheshta Jan. I think it's Marino, right? Yes, one question at the chat. So do you want to go ahead and? Yeah, what is the question? Can you read it? سلام برای همگی. شایسته جان من سوال می بود که شما گفتین که واکسین جانسون جانسون که برای 1 دوره است و از فایزر و مدرنا باید آدم 2 دوره بگیره. به خاطر چی او را 1 دوره میگیریم و ایدتای دیگه که گفتین ای را چرا 2 دوره میگیریم؟ Okay. تشکر. تشکر از خود. So she's asking that why is the Johnson & Johnson 1 dose and why are the other 2 doses? So I think they're concerned that if they have got the 1 dose, maybe their antibodies are like it's less effective than the other 2. So she's. Yeah. So the reason that one is 1 dose and the others are 2 doses is just because that's how they tested it to see if they worked. But the effectiveness is same? But the effectiveness is about the same. Yeah. All of them are almost not 100%, but close to preventing severe disease. And all of them are about 80 to 90%, 70 to 90% at preventing getting infected. Okay. مارینو جان میگن که او 1 دوز و 2 دوز نظر به همون جور شدن خود واکسین است و اردویش به عین اندازه شما را از گرفتن کرونا نگاه میکنه، یعنی فواید اردویش یک رقم است که از 70% الی 90% تا حالا نشان داده شده که واکسینا بس انسان ها را به مبتلا شدن به کرونا نگاه میکنه. And there is another question in the chat I just saw. So she said that people are saying, I don't know who those people are, that after 6 months of getting vaccine, it will cause your weakness of bones.
I have not seen that anywhere. And really, the vaccines have only been around for about 6 months when they first started doing things. Certainly, we started vaccinating people in the community in December and January. And so, as far as negative side effects at 6 months, I don't think that there's enough data to say that there are those side effects. So far, what I've seen and what we know is that overall they've been proven safe and effective up to the 6-month mark. شیوا جان، خودت سوالی که در چت کرده بودید که آیا واکسین بعد از 6 ماه پوکی استخوان پیدا میکنه، او سوال خودت ما پرسان کردم. دکتر گفتن که اقسم کدام چیز بر ما تا حال راپور داده نشده و عوارض جانبیش همو بود که پیشتر برتان گفتیم و میگه که هنوز کی مردم بر 6 ماه گرفتن، یعنی در دسامبر واکسین برآمد، پس زیادتر از این شایعات دروغ می باشه و میگه هنوز نظر به تحقیقاتی که ما داریم تو یک چیز به ما راپور داده نشده. تبسم جان خدا بلند کردم، میشه که سوال تا پرسان کنی تبسم. Can we get the COVID after the vaccine or not, like before 6 months? Mm-hmm. Yeah. تبسم جان سوال کردن، میگه که آیا ما وقتی که واکسین کرونا را بگیریم بازم با کرونا مبتلا میشیم یا نمیشیم، که سوال بسیار خوب است. So there have been cases of people getting corona after getting the vaccine, but they are very rare. And if people do get corona, it's not a severe case. It's usually a very mild case, more mild than if you were to get it without the vaccine. میگه که بله، بر ما بعضی از موارد راپور داده شده که بعد از واکسین هم مردم میتونن که کرونا بگیرن، مثل که از اول هم گفتن که از 70% الی 90% است، یعنی 100% واکسین ها گارانتی نیست. اما میگه فایده واکسین ای است که یکی شما را 70% نگاه میکنه و دیگه ای که شما اقدر سخته که بدون واکسین سرطان تیر میشه، اقدر سخت سرطان تیر نمیشه، یعنی با آسانی باز کرونا را سپری میکنه. There is another question. She says, I had a question and my question was for my first vaccine. Am I supposed to have headaches and or other symptoms? And does it get worse when I get my second vaccine to be fully vaccinated? Do you want to translate it and then I'll answer? Yeah. عادیه جان در چت سوال کرده، میگه که ما هنوز واکسین نگرفتیم، اما اگر ما واکسین بگیرم آیا من سردردی و دیگه علائمش خواهد داشتم و اگر میگه داشته باشم باز در واکسین دومی آیا همو عوارض جانبیش زیادتر میشه؟ Yes. Yeah, not everyone gets side effects. If you do get side effects, or people do get side effects, it's mostly after the second dose. And sometimes the side effects, if you had them from the first one, can be more severe after the second one. But sometimes people who had side effects after the first one do not have any after the second one. میگه وجود هر نفر فرق داره. یگان تا میگه وقتی که بعد از واکسین اولی ساید افکت کم داشتن، در دومی ساید افکتشان زیاد شده. اما میگه بعض مردم ها باز برعکس، اگر در واکسین اولی زیادتر عوارض جانبی داشتن، در دومی هیچ نداشتن.
پس میگه وجود هر انسان فرق داره، میشه که شما عوارض جانبی داشته باشین، میشه که هیچ نداشته باشین. جان دست خود بلند کرده، سوال داره، میشه که سوال تا پرسان کنی شبانه جان. سلام به همگیتان. شایسته جان، اگر واکسین نگیری تنها تست بیتی افغانستان بری کدام گپ نداره و اگر از طرف از برگشت بیایی بازم تست کار داره یا بدون تست میتونی بیایی؟ So again, her question is related to travel. She says that if we don't get vaccinated and we plan to travel, can we still travel? And if we come back, then will we need a, like basically her question is like, to travel, do we need to be vaccinated and the negative test, or just the negative test is enough? Yeah, right now, the negative test is all that is required of traveling. Getting vaccinated is not required to travel. Right. شبانه جان میگه برای فعلا امی تست کروناتون که منفی باشه براتون به حساب رفتن یا مسافرت بیخی صحیح است، یعنی کارت واکسین کدام شرط حتمی نیست. اگر شما میخواین افغانستان برین، تنها تست منفی را از هر دو طرفی که داشته باشین براتون صحیح است. اما جان سوال تانه پرسان کنین. بله سلام. سلام شایسته جان، سلام به همه. میشه که یک سوال داشتم، میشه که درباره می کسی که از واکسین دوز اول میگیره آیا تا دوز دور میگیره پس کرونا میگیرش یا نمیگیرش؟ یک سوال. و سوال دومم است که کسی که اگر تکلیف شکر یا قلبی یا دیگه امراض داشته باشه برای از اون واکسین نقص داره، وارد داره یا نداره؟ تشکر شایسته جان. تشکر تمانا جان. Yeah, so she had two questions. One question was that in between of getting the first dose and second dose, will she still get the COVID or not? And the second question is that if someone has diabetes or heart diseases, is it safe for them to take vaccines? Mm-hmm. Yeah, so answering the first question, in between the first and second dose, people still do not have full protection. So they have some protection, but they're still at risk of getting COVID. با جواب سوال اولیتون تمانا جان، دکتر صاحب گفتن که در بین واکسین اولی و دومی بله امکان داره که شما را کرونا بگیرد، چرا که مثل که پیشتر هم گفتن که تا وقتی که دوز دومی را بگیرین و 2 هفتهش تیر شوه، او وقت باز شما وجودتان قوی تر میشه و چانس گرفتن کرونایتان کمتر میشه. And the vaccine has been safe for people with heart disease and diabetes, and is even strongly recommended that people with those conditions get it because they're at high risk of getting really sick from coronavirus. میگه در جواب سوال دومی خودت میگه کسی که مریضی شکر داره و یا مریضی امراض قلبی داره و میگه باید واکسین بگیرن، بر از او مکمل بی ضرر است و حتی میگه بر از او خوب است، چرا که او ریسک زیادتر دارن، یعنی زیادتر در خطر ازی هستن که اگر وار کرونا بگیره سر از او سختتر میشه، پس هنوز بر از او خوبتر است که واکسین بگیرن. او بخش شایسته جان، یک سوال ما داشتم، سوال خواهم میکنم و باز میرم سر کارو. بفرما. ما که واکسین زدم در پابلیکس فقط 1 تا زده، 2 تا هم نزده، گفتم 1 تا صحیح است. به خاطر ازی زیادی نفرها رو پرسان کردم، گفت کل ما 2 تایی زده. اینی را تشویش امزی شدم، گفت 1 تاییش زیاد نقص داره. Okay. So she's asking that she has got the 1 dose. I'm guessing that is Johnson & Johnson from Publix pharmacy. Mm-hmm. And she's saying that some people said that that is not a good vaccine and the other 2 are good. So she's concerned, like, should she get the other 2 now again? Or is that okay? Yeah, all 3 of the vaccines that are available in the US are good and effective. And so if you get one of them, whether it be the 2 shot or the 1 shot, that is all you need to be protected. Okay.
ملکه جان میگه خودت امی واکسین یک دوزم که گرفتی بیخی یک رقم است مثل کسایی که 2 دوره‌ای هم گرفتن، یعنی امیال خودت با مو برابره که مردمایی که 2 دوره‌ای گرفتن وجودت از کرونا به حساب در حفظ و امان است و ای تشویش نداشته باش. 3 واکسینی که فعلا در امریکا است تاثیراتش یک رقم است. درست، تشکر است شایسته جان، چون که زیاد درد کشیدم، 1 شب و 1 روز درد کشیدم، سردردی و جان دردی زیاد داشت. No side effect at all. Yeah, she's saying thanks for answering my question. And she had a lot of side effects, so she was worried that she didn't have to, again. Yeah. گلافشان جان دمی چت یک سوال کرده، شایسته جان میشه که مورم پرسان کنیم. کدام است؟ چند ماه قبل ماه چند ماه قبل کرونا رو سپری کردیم، 1.5 ماه میشه که واکسین هم شدیم، ولی تا هنوز وقت خنک میخوریم، نفس تنگی پیدا میشه و صرفا میکنم قبل از کرونا این مشکل نداشتم. So she's asking that after getting COVID, like it's like she has got the COVID several months ago, but until now she has problem while she's breathing, and whenever she feels cold, she has cough. And she says after the vaccine, I'm still having those problems. So she's concerned about that. Yeah. It's difficult to say kind of in a context like this. I think if you're kind of still having symptoms and things like that, probably be best to make an appointment to see your provider so that they can evaluate you and see if there's anything that can help. Okay. میگه شما میتونین که همراه دکترتون اپاینتمنت بگیرین که شما درست معاینه شوین و دیده شود که واکسین به حساب وجودتان چقدر، ببخشین، کرونا به حساب وجود شما را چقدر ضرر رسانده. یعنی شما باید پیش دکتر برین. و امیگه به گلفشان جان مام دارم، خنک کمره بگیرم، من نفس تنگی هم پیدا میکنم و سلفام. یک سوال دیگه داریم در چت، شایسته جان ما برات میخوانم. سلام شایسته جان، سوال ما این است که پسرم 8 ساله در ماه مارچ شد و ما واکسین مدرنا گرفتیم. آیا کدام عوارض جانبی ندارد؟ دوم این که یعنی حتمی است که واکسین در اول تب جاندردی داشت، در دوره دوم حتمی است که تب جاندردی داشته باشم؟ تشکر. اوکی، و از بچگک نفهمیدم در مارچ دو پسرم 8 ساله در ماه مارچ شد دیگه، نمیفهم درباره از چی گفته. 18 ساله شد. 18 ساله گفته. 18 ساله شد. خب یعنی برزو. Okay. Yeah, so now I got her point. She's asking that her son turned 18 years old like in past March. So, and she got the first dose of Moderna. She said, is it fine? Is it safe for my son if he got the vaccine? Yes. Yes, if he is 18, then it is safe for him to get the Moderna. Okay. هر کسی که سوال کرده بود به نظرم فوزیه جان هستمی میگه بچه که 18 ساله است برزو هیچ کدام نقص نداره و خوب است که واکسین گرفته. And then she has another question. She says that at her first, after her getting her first dose, she had a lot of side effects like a fever, body pain. So will she has the same things after the second dose too? Or I think nobody knows that, right? Yeah, it's possible she could or she might not. I often recommend for people, if they had side effects after the first dose, is to take some Tylenol before getting the second dose. And sometimes that can help to reduce the side effects. Okay. بسیار گپ خوب زدن، گفتن که اگر شما در دوره اول زیاد درد داشتین پیش از اینکه واکسین دوره 2 تا بگیرین، یعنی که در راه باشین میتونین امو یک تاینالول بخورین که جاندردی و گپایتون کم میکنه، یعنی پیش از اینکه واکسین بگیرین دوا بخورین باز برین. بله سلام علیکم شایسته جان. سلام علیکم، خوب هستی؟ صحت شما خوب جان جور؟
تشکر. خوراکم میتونی سوال تو بپرسی. خب شایسته جان میشه که سوالای خود کم زودتر پرسان کنن به خاطر که وقت ما کم است و دکتر میلون هم وقتش چی نشن. اوکی. یعنی بله میشنم، بپرسید. نشنیدین؟ نه نشنیدیم. آل بر ما بگو. گفتم میگن که کس که واکسن کرونا کنه با در مقابل دیگه مرضا وجودش ضعیف میشه، برداشت دیگه مریضی دیگر نمی داشته باشه و دیگه ای که یک واکسن کرونا کنه باید یک ماه بعد باز کنه و بی تفاوت میشه. آیا این درست است یا غلط؟ یعنی چه قسم به تفاوت نه؟ یعنی دمو یک دوز میگن که هیچ دوز دومی را نگیرین یا چه قسم؟ نه باید بگیرین میگه یک ماه بعد باز واکسن کرونا باید شوه. هر ماه باید شوه، اگر نشه اونه باز این واکسن ایچ میشه که یک دفعه آدم واکسن کنه بار دوم باید باز یک ماه بعد باز کنه. این سوال تان خوامیال بیشترم جواب داد که گفتن تا 6 ماه وجودتان مکمل وقایع شدگی است، تا 6 ماه هیچ لازم نیست که شما پس واکسن بگیرین. سوال اولیتون چی بود خوراکم؟ باز واکسن کرونا کس کنه در مقابل دیگه مریضا میگه وجود آدم ضعیف میشه، یعنی برداشت دیگه مریضی ها رو نمی داشته باشه. آیا این گپ راست است یا دروغ؟ Okay. She's asking that is that true that if you get the COVID vaccine, it will make your body weak against other diseases? Like that's what she has heard. No, it should not make your body weak against other diseases. میگه و جواب سوال تانی است خوراکم که این مکمل یک گپ غلط است که شما شنیدین. وجودتان هیچ وقت ضعیف نمیسازه و هنوز وجودتان قوی میسازه. And then she had another confusion which I already answered. She said that I have heard that if you get the vaccine, like you should get the vaccine every month. That's what she has heard. Okay. I said no, as Dr. Malone said that for 6 months you are not required to get the vaccines again, right? At least, yeah, and maybe longer. Yeah. Yes. دکتر صاحب گفتن که کم از کم شما تا 6 ماه دیگه واکسن ضرورت ندارین. شبانه جان دست خدا بلند کرده بود، اگر سوال داری شبانه جان میتونی پرسان کنی. شایسته جان پیشتر هم این سوالم که گفتم پس اگر افغانستان بریم برگشت کنیم باز هم تست از پیش ما میخواد تست کرونا یا نه؟ تست کرونا ازتون میخواه و در حساب تست کرونا یک گپ باید داشته باشین که تا وقتی که شما به دبی میرسین عزیزونم باید تستتان در عین 72 ساعت باشه. یعنی امروز که پروازتان است یک روز پیش از او باشه، زیاد پیش از او نباشه. خب و از او طرف هم در کابل برای معلومات کلتان بگویم که تنها سیتی لابراتوار که است او قابل قبول است در میدانای هوایی. دیگه لابراتوارها هیچ قابل قبول هم نیست که دیگه جای برین. پس اگر از او پس می آمدین در سیتی لابراتوار برین. درست است شایسته جان، تشکر بسیار زیاد. She had a question about the same travel thing and labs in Afghanistan, so I knew the answer. I told her. و دیگه که سوال داره بیشتر جان در چت دیگه سوال نمونده؟ I want to make sure there's no other questions in the chat. فکر نه. سوال دارین میتونین امیل سوال کنین چرا که شایسته جان من یک سوال دیگه هم داشتم. میگفتم به کسی که بدنش بسیار ضعیف باشه و زود مریض شه، مثلا سردردی یا میخوانک ریزش بگیره شه، آیا این واکسین بگیره برش ضرور است یا که اگر این درد که در واکسین زیاد است ایره تحمل کردن نتانه و یا که او دردش دوچند شه و باز همین سوالم بود که یعنی این واکسین بگیره یا نه؟ یعنی کسی که پیش از پیش ضعیف باشه. بله، یا مثلا زیادتر یکی از زیاد سرش درد میگیره اما نه بسیار ضعیف است دیگه بدنش، من فکر میکنم نخواد طاقت و قدر درده که واکسین کرونا داره او را داشته باشه. اوکی، و سنش چقدر است؟
سنش دقیق نمیفهمم. خب سنش یکم بالاست دیگه، شاید 30-35 اونقدر باشه. خب she's asking that if someone is already very weak and if they have like headaches and like she thinks if someone's body is weak they can't take the pain of the vaccine. Again, I think everyone taking the vaccine is a personal choice, but I do think that for most people, they're able to, their bodies can handle the vaccine and it provides protection. And it's far safer than getting COVID if you're in a weak state. It's better to be protected from COVID. میگه که این مسئله شخصی یک نفر از بازم اگر فکر میکنه که بسیار ضعیف است نمیتونه گرفته یا نه و مکمل خودش اختیار داره که تصمیم بگیره که یا واکسین بگیره یا نه، اما میگه من به حیث دکتری را مشوره میتونم که از این که شما خود واکسین بگیرید، خود کرونا را بگیرین اونقدر در خطر مرگ هستین یا در خطر مریضی سخت میشین، از او که واکسین بگیرین خطرتان کمتر است و یعنی دلتان جمع میشه که بعد از این شما چانس کرونا گرفتن کم دارید. درسته شایسته جان، تشکر. ببخشید ما ایران میخواستم بگیم شما دیگه دلتان که از دکتر سوال میکنین، یعنی ایران میفتم که یعنی کلم خانم هستیم دیگه مریض ماوار که میشه زیاد ضعیف میشه، سردرد میشه و حتی استخوانش درد میگیره، پایش دستایش دونمو وقت باز بعد از مریضیش بسیار ضعیف میشه که سرش زوف میایه و سرش بسیار زیاد درد میگیره، عرق میزنش، قلبش تکان میته. اینی قسم به خاطر از این من میگم اگر مشوره دکتر واکسین کنه بهتر است یا که خود دکتر صاحب به این رای میده که یا نه واکسین بگیره یا نه. Okay, I guess she's asking that is it safe to get the vaccine during your periods? And she's talking about a specific person who gets so weak during the periods and they get headaches or body pain. So she's saying, is it safe to take the vaccine during that period? Yeah, it is still safe to get it when women are on their cycles. Okay. Yeah. Even if they have very heavy cycles or painful cycles, it's still safe. Okay. میگه که بازم من براتون میگم که اگر خانما در حساب وقت مریضیشون باشه برشان واکسین مکمل بی ضرر است و سیف است، میتونن که بگیرن و همین نفر که خودت میگی فرناز جان باید امروز دکتر خود مشوره کنه پیش از واکسین گرفتن. درسته شایسته جان، تشکر بسیار زیاد و از دکتر صاحب تشکری کنیم. Okay, so she's asking thank you and she had a lot of questions, so she's really thankful that all of them are answered. Good. You're welcome. Dr. Malone, this is Nurse Gina from Clarkston Community Health Center. I would like to help the young woman who had the question about taking the vaccine on her period. Sure. If that's okay. Yeah, go ahead. Yes, it's important to continue to maintain a healthy lifestyle with plenty of rest, hydration, eating good, nutritious food, and maintaining your stress level. یک دکتر دیگه است برش امی سوال خود فرناز جان شنیده و میخواه که خود جواب بده. میگه که بر خانم‌ها بسیار مهم است که در جریان عادت ماهوار او زیاد بنوشن و ملتی ویتامین حتما بگیرن شما زنا و به حساب خوراکتان متوجه باشین، به حساب متوجه خود زیادتر باشین، یعنی به وقتش سپورت کنین، به وقتش نان بخورین و مهم است که شما به حساب از خود حفظ و محافظت کنین. درست از شایسته جان، خیلی ببخشین میشه بگینش یا می دکتر خودش آدرس شبتین یا یک دفعه پیش ازی خیبره بهتر است به نظر من باز درباره واکسین هم از خودشان پرسان کنن اگر میتونن. Okay. So she's asking for your address, Ms. Gina. She says that can the patient come and see you? Yes. I put it in the chat room window. It's 3700 Market Street, Suite E1, Clarkston, Georgia, 30021. Okay.
We are closed this Sunday, but if the patient wants to call and leave a message on our telephone, I will call her on the phone for a nurse visit, or we could schedule a time she could physically come into clinic. And our phone number is 678-383-1383, and it's extension 3. Okay, I'm sorry. The 38318, what was the last two? 678-383-1383, and it's extension 3. Okay, okay, ma'am. I got that. I will pass along the information to her. No problem. Thank you so much. فرانو جان آدرس خود برات داد، شماره تلفن ما به خودت میتونه که دمی اوقات کاری ما بیای امو مریضی را که گپ میزنی که بیای اموجا از نزدیک ما را ببینه و ما امراش گپ میزنم بهش مشوره میدم. درست است شایسته جان، تشکر بسیار زیاد و خودت هم میبخشیدی. خواهش میکنم. So I think we should be done. Let's see. بهشتا جان, do we have any other questions? یک سوال دیگه اگر کس داره میشه که یک سوال آخر بگیریم خاطر که تایم هم پوره است. اگر سوال دارین میشه که سوال دانه بگین. امی سوال آخر تانما بکنم. من دختر کلان 13 ساله است. او مریض هم است. امور واکسین بزنم و مریضیش بدتر نمیشه؟ مریضیش چیست؟ نامش میفهمی؟ در چشمش تومور داره. Okay. So she's a mother and she's asking that one of her child, she is a patient. She's 13 years old and she had a tumor in her eye. Like basically right now she has lost one of her eyes. And she's saying that, is it safe for her to get the vaccine? Yes, yeah, it is safe. And again, if she's undergoing any sort of treatment or anything, then it's even more recommended to get it to protect from coronavirus. Okay. ملکه جان میگه بله برای دخترت کاملا بی‌ضرر است که برای واکسین بگیره و حتی میگه کسایی که مریضی دارن و وجودشان ضعیف است بر از او خوبتر است که واکسین بگیرن تا که کرونا نگیره. به خاطر که منیجرش که منیجری که دکتر میبره و میاره امور پرسا او دم زنگ زد گفت واکسین نزنی که مریضیش بدتر میکنه. از او خاطر من دمی وقت آرزو داشتم که یک دکتر خوب پیدا شه و سوال کنم. اینال خدا شکر این پیدا شد دمیزی سوال کردم. اینال خود دختره که دکتر نداره؟ دکتر داره. دکتر چشم است. دکتر کم مثلا واکسین و کرونا از چیزا نیست. Okay, she's asking that the caseworker for her daughter, the caseworker said that she should not get the vaccine. Yeah, I would. Yeah, if she does continue to see a cancer doctor or an oncologist, it's always worth asking them if it's safe. But most of the cancer doctors I've talked to for people who've had cancer say it's safe for their patients. Okay. میگه به زیادتر مریضای سرطان واکسین کرونا کاملا بی‌ضرر است، اما بازم میگه خودت میتونی همراه دکتر شخصی دخترکت گپ بزنی. اما دکتری که چشم میگی ملکه جان همراه زو گپ بزن از کیس ورکرت کده او میفهمه زیادتر. درست است. تشکر زیاد. خیر ببینید. خدا. تشکر. She says thank you. You're welcome. خب شایسته جان به نظر من دیگه سوالا بس است به خاطر که وقت که ضایع نشه. دکتر هم شاید وقت نداشته باشه. میشه که حال کسایی که میخواین به خاطر واکسین راجستر کنه اونا راجستر کنیم و باز یک سروی داریم امور انجام بدین و بعد از اون میتونیم که امو گفت کارت دلاتری میشه که باز پیش ببریم. درسته. شایسته جان به خاطر واکسین اپایمنت بگیریم؟ کسایی که اپایمنت واکسین نگرفتین امیال میتونین که خود راجستر کنین. ما میخوایم که خود راجستر کنم. من خودمون شاورما میخوام واکسین کنم.
Okay. One of our clients wants to register her right now, herself and her husband. So they are not vaccinated, but after the workshop, like now she feels more to get the vaccine. Okay, great. If they can put their name and phone number in the chat, we can get them registered to come tomorrow. Okay. شبانه جان میگه میتونی که نام خودت و شماره تلفنت در چت بانی تا که ما پس بر زنگ بزنم و میتونیم که صبا خودت واکسین کنیم. درست است شایسته جان، بر شماره تلفن مکت نام میمونم. صحیح. نامایتون ما برش نشته میکنم، خودت تنها چیشه شماره تلفن دانشته. درست است. Okay. Yeah. I will put her name and her husband's name, and then she's gonna put her phone number. Okay. And they can come at 10 a.m. tomorrow if they would like. Okay. شبانه جان میگه صبح میتونی که ساعت 10 بجه بیایی؟ باز میتونم بیایم چقدر وقت میگیره شایسته جان؟ 1 بجه ما اپایمنت تفلکایم داره. Okay, she says that I have an appointment at 1, so will she be done until that? Another appointment at 1? Yeah. Yeah, she should be done by 11. میگه تا 11 بجه کارت خلاص میشه. یعنی زود میشه. درسته شایسته جان، میتونم بیایم صبح 10 بجه. Okay. Yeah, she says she can come tomorrow at 10. Okay. السلام علیکم. سلام علیکم برادر، خوب هستین؟ شکر الحمدلله. سوال من این بود تا چه وقت ما میشه که واکسین بگیریم؟ اپاینمنت برای از واکسین بگیریم. خب یعنی اگه امروز نگیرین دیگه روزا منظورتان است که میتونین تا چه وقت میتونیم بگیریم؟ تا چه وقت داریم؟ Okay. He's asking that if he does not schedule his appointment today, how much time he has to schedule? Like for how many more days does he has time? We are vaccinating and plan to vaccinate every Monday, Wednesday, and Friday, unless there's a holiday from this month, next month, July, into the fall. Okay. میگم ما برای ماهای بعدی پلان داریم که هر دوشنبه، چهارشنبه و جمعه واکسین کنیم. پس اگر شما امروز رجیستر نکردین، هر وقتی که خواستین بیادر میتونین که نامایتان به ما روان کنین و ما شما را امروز زمی کلینیک از یا اسکیجول کنم. And this is Nurse Gina from Clarkston Community Health Center. We are offering Moderna and Johnson & Johnson Sundays in June and July, unless there is a holiday weekend like 4th of July, from 9 a.m. until 2 p.m. We accept walk-ins as well. And I put the registration in case you want to register in the chat room window. Okay, and that's every Sunday, right? Yes, ma'am, unless it falls on a holiday weekend, like Memorial Day weekend or 4th of July weekend. Okay. امی دکتر دگام به نام جینا است در کلارکستون کامیونیتی هلت بر شما گفته که هر روزای یک شنبه یا واکسین دارن. شما اونجا میتونین یا خود راجستر کنین و یا اگر راجستر هم نباشین میتونین که امتر بدون راجستر هم برین. هر روز یک شنبه در ماهای جون و جولای میتونین که اونجا برین از 9 بجه الی 2 بجه.